تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دورافتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. بابا شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ آقا شرایطو میبینید دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهش؟ قبل از اینکه سریال شروع بشه یه تشکر ویژه میکنیم از یوسی تتو که اسپانسری امسال ما رو بر عهده گرفتن و یکی از خفن‌ترین و با کیفیت‌ترین تتوهای استودیو توی برلین و توی آلمان هستن. اگر توی آلمان زندگی میکنید حتما به این استودیو سر بزنید و اگرم توی ایرانید و دنبال یه طرح تتو خفن هستید میتونید به این استودیو پیام بدید تا آخر امسال اگر از طرف من باشید رایگان براتون طرحهای تتوتون رو میزنن. زیاد وقتتون رو نمیگیرم و امیدوارم که از سریال اصلی هم لذت ببرید. خب بچه ها، ما تو مسیر خوردیم به یه جایی که پل داشت، یعنی وسط طبیعتشون حتی پل هم داشت. پل رو به احتمال خیلی زیاد واسه شکارچی‌ها یا توریستایی که هر چند مدت یه بار میان اینجا گذاشتن و معمولا تو این فصل اینجا اصلا توریست نداره چون خیلی سرده. توریستا معمولا از 2 ماه قبل‌تر میان و نهایتش تا ماه قبل مثلا اینجا توریست داشته، الان ولی نداره. ولی ببینید چه چیز دیگه پیدا کردیم. یه قبر وسط طبیعت، ببینید وسط طبیعت یه قبر پیدا کردیم. یه فاتحه بخون بنده خدا. نمیدونم بچه‌ها به قاش هم داره اومده رو قبرش. خودتون ببینید که اینجا چی نوشته. حالا چرا بنده خدا فوت شده رو من نمیدونم، ولی خب برام خیلی عجیب بود که توی همچین منطقه‌ای که هیچ کس نیست ما یه دونه قبر پیدا کردیم که هنوز داره فاتحه می‌خونه. به سعودی خوندی؟ پا نذار رو قبر، سجادت بگی. واقعا در ترجمه که این پولو چطوری و چرا اینجا گذاشته. و اینجایی که اومدیم هدف ما این بود که اینجا بتونیم ماهیگیری کنیم چون که رودخونه خیلی بزرگه. ببینیم که دیگه چی میشه. آخرین امیدمونه. اگه نبود من دیگه همین روزم بریدم، ولی اگه تا فردا صبح ماهی نتونستیم بگیریم کنسرو رو بازی کنیم. اوکی بچه بیاین بهتون اینجا رو نشون بدیم. ها؟ سبکم باد میبره. میگه کیفتو بزن اگر رو پل نشون بده و باد خیلی زیاده. با کیف رو هم میرم اصلا من ببره. بچه خیلی خوشه. خدا اینجا چون میده یای سندویچتو بزنیم. چقدر خوشگله. بچه ها پلش از این است که تکون میخوره، از اینه که تکون میخوره وحشتناکه. میبینیم انقدر دیگه واسم هیچی مهم نیست که دیگه از اینم نمیترسم. این از این برش وای اینجا رو نگاه، بهشته بهشت. خالیه. ببینیم
بچه مهران یه چوب پیدا کرده داره باش میره بالا، این فلوکی شده. کسایی که وایکینگ ها رو دیدن میدونن. فلوکی نمیشنوه. الو مهران. اوه اینقدر صدام زیاده نمیشنوه. مهران ای بیا. از الان میخوام به تو رو فلوکی صدا کنم. این چوب دستت گرفتی. بیا. جای خیلی خوب پیدا کردم. چشمون ندیدش از بس. کجا؟ دقیقا برو لبون پرد کن. همین رو برو جلو. چطوره؟ عالیه. بچه ها اینجا دقیقا لبه آبه. صخره‌ش هم یه ذره بلنده. آبه بالا نمیاد؟ نه فکر نکنم، مگر اینکه خیلی خیلی بارون بیاد. در یکی نیست بالایی. آب خوردنی هم مستقیم اینجا داریم، فقط صدای آبشاره که اذیتمون میکنه. بریم بچه‌ها پناهگاه رو بنا بکنیم، بعد شاید برم تو رو کلاب رو سعی کنم بندازم توی آب که بتونیم حداقل تا صبح تلاش کنیم چند تا ماهی بگیریم. ما همین الان امیرم تقریبا به درد من دچار شده، ولی خب نه درد تو که بدتر حاجی. نه وایسا بهت بگم فرقش چیه. دردی که من دارم قوزک پامه، یعنی استخون بغل مچ پا، ولی دردی که تو داری درد بهش میگن آشیل پا. حاجی میبینی اینجا ضربه خورد تو دریچه، ضربه خورد به پام. خب سر بودم نمیفهمیدم، هرچی میومدیم جلوتر یک کوچولو دردش بیشتر میشد. الان اینجا دیدی اومدم قدم بردم میگفتم آره اینجا نکن، اینجا اینجوری میکنم، نکن اینجوری میکنم تیر میکشه. آره دیگه آشیل پاته، اون دقیقاً وصل میشه به استخون ساق پا. الان روشه دقیقاً. الان اینجایی که دست گذاشتم خیلی درد دست میکنه. بذارم. آره همونجا. اینی که فشار میدم درد میکنه. اونم یه کوچولو ولی اصل اینجا همین الان فشار داده. لعنت بهش. میخوای فیکس کنیم مچ پای تو رو؟ چیز بیار اینم ببندیم حاجی، بعد یه جوری ببندم که کش نیاد. این پارشه آشیل پا پارشه چون تمومه. باید بری عمل کنیم. من تو ورزش خیلی میبینم بچه‌ها اینجوری پاشینشون پاره میشه. عمل باید بکنم. نه پارچه ایراد کم نمیشه. این باعث میشه که مچ پات فیکس بمونه و بیشتر از اون حد معمول مثلا تا اینجا نیاد. مثلا تا اینجا میاد یه ذره فیکس نگه میداره. امیدوارم که بتونه کمکت کنه. حاج آقا بریم اون دشت، این که این پایین میبینم یکم تو گودتره، بادم بیاد اینجا شاید درمون بشین. درخت هم میبینی اونجا. آره. تا اونجا بتونیم خودمون برسونیم. درخت هم داره اونجا، امشب کم کنیم حاجی. نه تو میتونی زیاد بری راه، نه من. مسیری که داریم میریم پایینش یه دشتی که چند درخت داره. حالا امشب بریم اونجا کم ببینیم تون مایا رو بکنیم. امشب خیلی گوشتم، امشب یه ذره غذا مزا که ببینیم برنامه برای فردا اینا چی، ببینیم میتونیم ادامه بدیم یا نه. چون با این وضعیت پاها منم خدا شاهده پام از بعد رودخونه حس نمی‌کردم، یه کوچولو درد میکرد. گفتم چیزی نه، حتما راه زیاد میایم درد میگیره طبیعی، ولی الان یه لحظه اینجا داشت کش میومد قشنگ کشاله پام. بریم ببینیم چی میشه دیگه. آقا ما نشستیم، هر چی میگردیم جای کمپ خوب پیدا نمیکنیم. هر طرف اون باد میاد. برای اینکه شب در امان باشیم باید حداقل یه جای پیدا کنیم که چوب هم داشته باشیم بتونیم آتیش روشن کنیم. فعلا نشستیم ببینیم چقدر دیگه میتونیم بریم دیگه. منظرش خیلی قشنگه، گفتم به شما نشون بدم. ببینید چی پیدا کردیم. شکار و شام امشب. اینو میدونی کی شکار کرده؟ عقاب مقاب. آره. کلش هم کنده. حاجی واقعا اینقدر کشتمه. شما حاجی یه لحظه به خدا تو سرم اومد گفتم بریم همینی که وای نه. نگیرو. ناموسه حالم بد شد. اوکی آروم پا فشار.
به پات فشار نیار. وای چیکار کنم آجی؟ گشنمون. گشنگی آخه چرا؟ چیزی هم نداره تو معده‌اش که بخواد بالا بیاره. چینی. اشک کشیدم. خدا. واقعا جدی دارم میگم خیلی شرایط بدی داریم، خیلی بیش از چیزی که فکر می‌کردم افتضاح شده. نمیکشیم جفتمون. من دارم میمیرم. حاجی میرسیم پایین کمپ می‌کنیم، تونمایی‌ها رو باز می‌کنیم، یکم جون بگیر. بیا من خودم میدم. بیا بزن بابا. گفتی اونو بخوریم حالم بد شد یه لحظه. حاجی یه لحظه از ذهنم اومد آره. تو ذهنم. اشکال نداره. شکمم خالیه و رو همینجا برش دار تو رو خدا. آقا شهرتو میبینید دیگه، یکم بریم استراحت کنیم. چی بگم خدا وکیل. بچه‌ها فقط منظره رو ببینید. واه چقدر زیباست. پایین گوزن ها. بله کنار آبشار رو میبینی؟ گوزن. دقیقا آبشار رو نگاه کن فقط خدا. کم دیگه به اون مسیر رو بریم. از اینجا بریم رو به اون پایین. Let's go. آقا اولین درختی که دیدیم بعد از چند روز امیر؟ بعد از 2 روز اولین درختی که داریم میبینیم میوه نداره. ببین ای کاش میوه داشت. حاجی باید بریم اون پایین، از اون دریاچه رد کنیم بریم اون سمت. آره Let's go. آی خدا مچ پاهامون داغونه جفتمون. اول من داغون شدم، امیرم مچ پاش نیست، اشتباه نکنین اون آشیل پاشه، اون تاندونیه که پشت پاشنه پا قرار داره و خدا اگر شاهده یه ذره‌ش هم اغراق نیست. خدا شاهده دارم میگم. قسم یعنی نمیخوام بخورم به جون عزیزم. آخه دادا باور کن یه ذره‌ش هم اغراق نیست. امیر هم آخه مچ پای من هم مچ پای تو آن. شرایطی نیستیم که جفتشون بخوایم، درد. تو شرایطی هستن نیستیم گفتم که بخوایم یکی قسم کامنت بخوریم. بذاره بگه چرت میگین. خدا شاهده دارم میگم، هم اعصابمون خرابه، هم پامون واقعا داغون شد. از اون دریاچه رد شدیم من پام سر بود نفهمیدم، اومدیم این آره یخ کرد اونجا، پاهامون یخ کرد. اوف بریم آقا بریم سمت بریم. امیر پات چطوره؟ پام حاجی داغون، هم پام داره هر قدمی که برمیدارم اعصابم بعد خراب میشه. ای خدا چی بگم دادا. تو پای چپت من پای راست. راه میرم حاجی، راه میرم درد میگیره میزنم به مغزم، بعد بیشتر میشه. مثلا یه کوچولو بود اولش، از دریاچه که اومدم بیرون حس نداشتم، اومدم بیرون یه کوچولو گزگز کرد، گفتم بابا گزگز دیگه. ای اومدیم جلوتر دیدم نه داره جدی داره درد میگیره. یه همون سر اون کوه به تو گفتم حاجی پام به چخ رفته بیا باند میشه. چه هنوز کوه‌هایی. چقدر دیگه مونده برسیم یه جا باید کمپ کنیم. امشب یه تونمایی بزنیم ببینیم انرژی میمونه. بحث غذایی الان گذشت دیگه، بحث ما که ادامه قید دادن آره با این پاه. قید امشب غذا اگه رو- خوب بشه که
قید غذا رو زدیم ما دیگه. مجبوریم بابا، اصلا عاقلانه نیست 10 روز بدون غذا ماهی هم نتونی بگیری. کی میتونه؟ اونم روزی 15 کیلومتر. هیچکی نمیتونه این کارو بکنه. 10 روز تو من یکی رو میدم آقا من بهش $10,000 میدم. 10 روز بیاد یه قطره یه انقدی غذا بهش نمیدم. ببینم چجوری میتونه تو 10 روز. روزی هم 20 کیلومتر بعد راه بره. این 5-6 روزی هم که ما راه اومدیم مدیون استقامت قوی بدنی که داریم هستیم و مدیون اونیم. ولی اگر یه آدم نرمال بود به هیچ عنوان نمیتونست بیاد، به هیچ عنوان، مگه اینکه مثلا چه بدونم زنگ بزنم براش با هلیکوپتر غذا بیارم. حرفه‌ای باشه، شکارچی حرفه‌ای باشه، کسی که از بین این علفا میگه آقا این خوردنیه این خوردنیه، اون میتونه. دقیقاً من اینو میخورم اونو میخورم. شکارچی چقدر قارچ دیدیم ما سر راهمون، چقدر قارچ دیدیم. نوردا اکثرا قارچا رو میشناسن، میدونن چجوری زندگی کلاس میذارن برای اونا. ما هیچی بلد نیستیم. بعد اومدیم غذام نداشتیم. الان من تمام گلو معلوم خشکه به خدا. اسید معدم میزنه بالا وقتی که غذا به بدن نمیرسه. اسید معدت میزنه بالا. تو هر فکر کن 15 کیلومتر هم با اون وضعیت بری. الان با وضعیت پا گشنگی 15 کیلومتر هم بری. الان ما 5 روز دوام آوردیم. واقعا شاکار کرد. واقعا 5 روز خیلی طول کشید. اسید معدم داره میزنه بالا. ولی خدا شکر منظره قشنگ رو میبینه آدم انرژی میگیره یکم. آقا ما یه 3 ساعت دیگه راه اومدیم آرمان. واقعا پام خیلی درد میکنه، هم پای من هم پای آرمان. لنگ لنگون خودمون هر جا شد رسوندیم. یه جا پیدا کردیم واسه کمپ. امشب اینجا میمونیم. جایی که انتخاب کردیم اینجا به خاطر اینکه بالاشون تخت سنگه، وقتی این پایین خیمه بزنیم نمیذاره باد شدید به اون بخوره. و یه مقدار چوب هم جمع کردیم با خودمون آوردیم چون تو این دشت چوب پیدا نمیشه. اینا رو هم با خودمون آوردیم بتونیم آتیش بزنیم. نظر تو که همینجا من واقعا نمیتونم آرمان. 1 کیلومتر دیگه هم 10 متر هم نمیتونم واقعا. اینجا فضله است. اینجا کمپ میکنیم این برتر. ولی بهتر اینجا تو این بره بیابون همینه. هیچ جای دیگه نمیتونیم بریم. کیه؟ من حاجی واقعا جدی دارم میگم، اصلا نمیتونم. منم جدی ام بابا. باید استراحت کنیم. لیتس گو بچا بریم. واقعیت مگه شوخی داریم بکنیم؟ بریم کمپو بزنیم بعد براتون ویدیو میگیریم. بچه بعد از 1 ساعت تلاش کردن تونستیم بالاخره کمپمون رو برپا کنیم، چادرمون رو برپا کنیم. از بالای این تخت سنگه هرچی سنگ تونستیم کندیم. اینجا رو میبینی که سوراخه. اینجا هرچی سنگ بود کندیم. دور تا دورش رو سنگ چیدیم چون واقعا با میخایی که مال چادر وقتی میزنیم تو زمین اصلا نمیتونیم چادر رو نگه داریم. ما مجبوریم توی این باد، نمیدونم باد احساس میکنه یا نه، فقط سنگ میتونیم نگرش داره. دور تا دورش رو سنگ چیدیم. خسته نباشی. سنگ چیدیم دور تا دورش رو میخم زدیم. اینجا هم یه دونه چوب زدیم اینجوری با نخ بستیمش به یه سنگ خیلی سفت. داخلش هم که این تنها روش و ساده ترین روشه برای ساختن پناهگاه. بکنم کلا نیم ساعت وقت ببره و وقتی ما گشته ایم، خسته ایم، انرژی نداریم، تنها راهش همین چادره. به این روش بزنیم. بهترین چیزی که تونستیم تو کمترین زمان و کمترین انرژی. نیومدیم آموزش کمپ شلته بدیم که پناهگاه ساخت پناهگاه بدیم، اومدیم بقا کنیم. همین هم به خدا زورم نمیرسید به انجامش بدم. دقیقاً از اون بالا رفتیم سنگ آوردیم، از اون بالا دقیقاً هر چی سنگ بود کندیم، پرت کردیم پایین، بعد اومدیم برداشتیم گذاشتیم روش. کمر هیچی برامون نمونده به خدا. بریم ساکا رو بیاریم و ساکا رو بذاریم تو چادر و آتیشو اوکی کنیم و بریم سراغ اصلی ترین جای. یه تصمیم گرفتیم حالا. آره امروز روز 5مه. یه تصمیم خیلی بزرگ گرفتیم، حالا بهتون میگیم. فعلا ما الان چادر رو زدیم، همه چی اوکیه. باد شدید ما یه تصمیم گرفتیم. ای بابا خیلی حاجی باد شدید اصلا خوب میکنه. بچه ما یه تصمیم گرفتیم. ما واقعا 5 روز بدون غذا فقط داریم با بلوبری پیش میایم.
غذامون تموم شده، بدنمون نیاز به کالری داره، درد داره، پاهامون درد داره، آسیب دیده. قید 1000 یورو رو تصمیم گرفتیم بزنیم. ما 2 تا تونه ماهی دادن، یکیشو قرار باز کنیم بخوریم با آرمان، چون واقعا دیگه نمیکشیم. من خودم به شخصه توانشو ندارم. یه ساعت هم با آرمان داشتیم صحبت میکردیم راجعش که چیکار کنیم چیکار نکنیم. اونم هم نظر با من، میگه که اگه بخوایم مسیر رو ادامه بدیم مجبوریم این کارو بکنیم. مهمترین چیز سلامتیه، به خاطر حالا چه میدونم 1000 یورو اصلا 100,000 یورو همونو با خرج بدن خودمون میکنیم. سلامتی خیلی مهمه. نمیتونیم الان واقعا نمیکشیم دیگه بخوایم ادامه مسیر رو بریم اگه تغذیه نکنیم. پس تصمیم گرفتیم که باز کنیم، آرام باز کنیم. 1000 یورو رو بریدیم. همینجا اعلام میکنیم که ما قید جایزه رو زدیم. در اصل جایزه به نظر من هیچ بالاتر از سلامتی نیست برای انسان. ما یه دونه تن ماهی رو امشب میخوریم، یه دونه هم داریم، حالا اگر جونی برامون موند بقیه مسیر 5 شب دیگه داریم. 5 شب دیگه داریم. یه دونه دیگر هم میذاریم توی ادامه مسیر میخوریم، ولی خودمون رو برسونیم به مقصد نهایی و اینکه اینو امشب باز میکنیم میخوریم. ولی قبلش آتیش میزنیم که بتونیم گرمش کنیم بخوریم، حداقل بعد از 5 روز بتونیم یه غذای گرم بخوریم. همین تصمیمی که این تصمیمی که گرفته بودیم و می‌خواستیم بهتون بگیم همین بود بچه‌ها. امیدوارم درک کنید شرایطو، خیلی سخته دیگه. چک بریم خانم مایا رو بزنیم. آقا آتیش رو می‌خوایم روشن کنیم. خدا رو شکر این چوبایی که اینجا پیدا کردیم نگاه کنید، خشک. آقا برو. بجی اونجوری نگی دستت میسوزه. بده من بگیرم. بعضیاش خشکه آخه، بعضیش خیسه. میگم خشک. این خوبه فکر کنم. اینا اینجا باید بشینی باد نیاد. این چوبم خیلی خشکه. اینا این پوست بگیره با این همه اینا رو میتونه. اینجا میشینی؟ آره. دیگه پوست سر را پیدا نکردیم چی؟ یه ذره کم بیاد باد. بده من روشنش کنم. یه دقیقه تو بگیری. آره داری میگیره. نمیشه؟ سوختی؟ ما اومدیم تو چادر که باد نیست. خب این چیزای خیلی پوستای خوبی داره. اینا رو تست کنیم. این عصایی که دست من بود این پوستاش عالیه، این کاغذ هم هست. میخوای ببریم اونجا روشن کنیم؟ گرفت؟ نگاه. آره میگیره. بریم اونجا. پس بیشتر باید ببریم. بذار یه ذره جمع کنم. بیشتر باید چاقو تو بده. البته این دورش کنده میشه، نیاز به چاقو نیست. چاقو نمیشه. آره همینجوری گفتم که عالی میخوای اینجا یه دونه کوچیک درست کنیم بعد ببریم؟ نه چوبای خشک اون بره. برو بریم.
باد. حروم نکنم من رو. 2 تاشو سیو بذار. آره وایس. نشد. بریز روش چوب خشک ریز. عالی. آفرین. بگی جلوی بادو. اون پوسته هم داری جلوتا. بذار لابلاش. همونجا خوبه. ایول گرفت. ایول فوت کن. چوبا گرفت. ایول خدا رو شکر. با یه پوست سرپناه آگاهمون. این آتیش خوشبخت‌ترین آتیش دنیا. چرا؟ چون قراره یه غذای 500 یورویی روش درست شه. واو داغ شه. خیلی واقعا خوشبختیم حاجی. چوب خوش پیدا کرد. اصلا دیدی یه دفعه گفتم حاجی دیگه نمیکشیم، کم کنیم. نگاه کردیم گفتیم آقا وسط این دشت چوب نداریم، هیچی نداریم، چجوری کم کنیم؟ بعد اومدیم این سنگا رو دیدیم این بالا، گفتیم به آرمان گفتم آرمان ببین کیپ این سنگا بذاریم باد اگه بیاد چی میگم بهش، باد به اون نمیزنه اینجا چیز. بعد گفت چوب نداریم. یه دفعه اومدیم 2 قدم بالا، خدا شاهده 2 قدم بالاتر دیدیم از این چوب خشکای کم جمع کردیم، دور و برش پخش بود جمعش کردیم. تو اینجا نگاه کنی اینجا بوته موته اینجا زیاد هست. اینم بقیه چوباست. تو این بوته موته ها چوب خوش زیاد بود دیگه. ما رفتیم گشتیم کندیم همه رو آوردیم. نه الان یکم آتیش ردیف شه، بعد تونمایی رو بیاریم درست کنیم و بخوریم. بچه‌ها فیفی رفته دنبال یه جای اون سنگی که ما پیدا کردیم زیاد جالب نبودش. من اومدم از فرصت استفاده کنم رو ماهیگیری رو یه جا بکارم. آبشار دقیقاً همین روبروه و آبش میاد سرازیر میشه به این دریاچه کوچیکی که اینجا میبینید. البته اینم دریاچه نیست، اینم جزوی از این آبشاره، یعنی جزو از این رودخونه است. بعد آب از اینجا مستقیم میره تو دریاچه اصلی. حالا سوال اینه که تور رو من باید کجا بذارم و نه باید بهتون بگم که من الان تقریبا 500-600 متر از محل پناهگاهمون دور شدم. خب هوام داره تاریک میشه. اینجام که میدونید پر از خرس و گوریه. اسپری خرس هم که همراهم نیست، گذاشتم اونجا پیش فیفی. بچه‌ها ببینید آب اینجا جریان داره به سمت راست، یعنی به این سمت. حالا سوال من اینه که اگه اینجا تور رو بندازم تور به کدوم سمت میره؟ فکر نکنم یه ماهیگیری موفق آمیزی داشته باشیم برای امروز. و این کفای سفید هم واقعا نمیدونم از کجا میاد. تو دلم میتونم هم تور رو تو مسیر خود رودخونه بندازم و این حرکت هم میتونم بزنم. تور تو مسیر خود رودخونه باشه، بعد قلابای ماهیگیریمون هم واقعا نمیدونم کجا بندازم، ولی به نظر من تو مسیر خود رودخونه بهتر از اینجاست. چون که تورم من زیاد نمیتونم پرت کنم که بیفته اون وسط، همین لبه میفته و فکر کنم تصمیم خوبی نباشه. اگه اشتباه کردم تو این تصمیم حتما بهم بگید، ولی این اشتباه میتونه باعث این بشه که ما امروز دیگه نتونیم ماهی بگیریم و فردا نتونیم ماهی بگیریم و این باعث این میشه که تیم ما جایزه رو نبره. راهی هم که اومدم خودتون ببینید هم خیسه هم پر از علف و ملفه، اینجوری راهش قشنگ معلوم آدم خیلی خیلی کم اینجا بود. بعد یه پل ساختن، هیچ چیز دیگه ای نیست، هیچ چیز دیگه ای نیست. و تا شعاع چند کیلومتری هم هیچ چیز دیگه نیست. تا شعاع چه میدونم 50 100 200 کیلومتری هیچ چیز دیگه نیست. میخواد حرف زدم بیشتر گشنم شد. بچه‌ها ما خیلی ترای زدیم که اونجا
اینجا رو تو پناهگاه درست کنیم ولی خیلی باد میاد. بعد اینکه نظر جاش هم کوچولو نیستا، شیب داره. خب هر کی بخواد بخوابه بد میشه. و من اومدم یه ذره جلوتر اینجا ببینم مثلا پشت سنگا چطوریه. اینجا باز خوب نیست، شیبه. فکر کنم اینجا جای خفنی باشه. اینجا میتونم برم پایین. به نظرم بین این دو سنگه خیلی جای باحالیه، بهتره به نظرم. بذار خیلی عالیه به نظرم نسبت به اون جایی که الان. و بادم کمتر میاد انگار، ولی خب آب میپاشه. اوه فشار آب چقدر زیاده. من فوبیا دارم بیافتم توی همچین آبی. اینجا شاخه ماخه هست. اوه مای گاد، چقدر شوخیه. دوباره ما بودیم و مشکلی جای خواب مشکل ها، ولی حوصله ندارم الان. نه خوب نیستم. اونجا چادر میخوایم درست کنیم، سقفش خیلی کوتاه میشه، یعنی میاد تو فیسمون. بعد فکر نمیکنم خوب بشه. سنگام الان میخوام برم بالا و لیزن و اون مهران اون بالا نشسته. چجوری برم بالا؟ سوال خوبیه. یا کمک کن لیزه. آی اونجا آب میپاشه، آبشاره. اگه بیفتم تو آب میمیرم. شنا بلد نیستم. خدایا لطفاً. پایین رو نگاه نکن، خیلی باد میاد. اون بره کن مخصوصا. یه جا خوب پیدا کنیم. یا خیلی خستم و خود مهرانم خیلی خسته است. اصلا انرژی دیگه نمونده. اونجا رو میبینید؟ اون مهرانه فکر کنم. البته اگر که ایبون نباشه مهرانه. خب جای خواب من پیدا نکردم متاسفانه، پس مجبوریم همونجا بخوابیم. خیلی سرده. آقا تونوایی رو میخوایم باز کنیم. هم خوشحالم. دایستا چه حسی داری 500 یورو 500 دلار گرونترین غذای زندگیمو دارم میخورم. 500 دلار رو میخوای درش وا کنی. 500 دلار گرون. واقعا هم حس خوشحالی دارم چون یکم شب بهم انرژی بده، هم ناراحتم به خاطر اینکه غذای 500 یورویی دارم میخورم. بریم حاجی. ولی تصمیم دو نفره بود، دو تایمون تصمیم. نه شوخی کردم. وایسا بیا اصلا نمیخورم. بمیرم همینجا. نه آقا با هم دیگه تصمیم گرفتیم هر کاری که میکنیم و با هم تصمیمش رو میگیریم و انجامش میدیم. بریم. بسم الله. بگیر قشنگ. وای آرمان. وای لوبیا داره. بعد مگه تون ماهی نبود؟ آجی من امشب پیشت نمیخوابم. هر چی باشه. نه شوخی کردم. بذارش این گوشه. دو آب نشون. اوکی. خب بیا از این چوبم به عنوان قاشق یه تیکشو بکن. من بلد نیستم، بیا تو انجامش بده. دستام واقعا جون نداره، شبیه جنگلی ها شده. خوشحالم. داره قول میخوره نگاه. جان پول شد. تو رو خدا حیفش نکن، نریز یه تیکش هماشی نریز. دستکش اینجا. اینا دستکش تو برد. بابا ول کن. آقا گرسنمه که اصلا دستکش مسکش زیرش تون ماهی. آخ جون خوبه. آرمان دستکش تو برد دادا. یه دونش به چخ داره. بچه این گرونترین غذایی که تو زندگی خوردم. منم یه لیز. خدای شکر. توی این منظره بچه ها نگاه کنید. توی همچین منظره ای داری از گشنگی میمیری، یه دفعه یه تونه ماهی بهت میدن 500 دلار. شما بودی نمیخوردی؟ بعد از 5 روز راه رفتن گشنگی کشیدن واقعا لذت داره. جاتون خالی، واقعا جاتون خالی.
من میگم حاجی بسشه گشنمونه بخوریم. اصلا به نظر من نیازی نیست داغش کنه. حاجی بخوریم با ولش کن داغ چی. بیا اینو بگیر. بده من اینو از این میتونیم به قاشق عنوان درست. قاشق استفاده کنیم. هر جی دوست داری زودتر فقط. من میتونم یه لوبیا بخورم. وایستا خدا. آقا ما یه لیست زدیم حالا. تو یه لیست زدی حالا بده یه لوبیا بخورم. ناخونک نزن آقا. تو از اونایی که اگه من سیب زمینی سرخ کنم میای یه دونه برمیداری میخوری. خیلی گشتم خدایی. وای دلم به قرقر افتاده. اینو بگیر. اینو نگاه اینجوری کن. این توش که بریده شده تیزه. همین چیز نکن. اینو برمیداری. من 9 تا کشوری که اومدم خداییش اینجوری میخوردم. اینو میبینی؟ خب قلاب میکنی میزنی زیر و اولین لقمه رو میخورم. سلامتی همتون بچه‌ها. سلامتی مهمترین چیزه. اصلا ارزش نداره. هیچ چیزی تو دنیا ارزش سلامتی رو نداره. همیشه شکرگزار باشین واقعا. و وقتی غذا نرسه به بدنتون شما از پا میافتید. برو ببینم. سلامتی. نوش. به جام. یکی منم بخورم لعنتی من دارم میلرزم. بیا تو هم بخور. از گشنگی. بخور نوش جونت. بزن گوارای با نوش جون بزن داداش. نوش جون. وای ببین دونه دونه طعماشو آدم میتونه احساس کنه. طعم لوبیاش، طعم ذره. باور کن واقعا گریه داره. خدا شاهده. این غذا بد دردی ها. غذا واقعا با خاطر شکم آدم. یه ذره هول بده تو. هول بده تو. برو درسته. بار زدم واسه. کمم تنده ها. آره چیلی هم. سلامتی. خدای شکر. بچه ما بریم ادامه اینو بزنیم. دوستتون دارم. ای حاجی نزدیک بود به خدا یه لحظه معذرت میخوام. یه لوبیا ریخ ولی الان برش میدارم. نه نمیخواد. بیا اینو بذار اونجا. یا با اون دیگه آتاشخال رفته توش. ولش کن. نکن آقا ارزش نداره. آدم باید قدر هر چیزی که تو زندگیش مادرش، پدرش، خواهرش، برادرش میری خونهشون یه غذایی میذارن جلوت همیشه دستبوس کنین، تشکر کنین. جدی میگم. ما الان بعد از 5 روز داریم این تونه ماهی لوبیا ذرت رو میخوریم. واقعا لذت داره. بیا داده. ما بریم ادامه غذا رو بخوریم. فعلا خوشحالم. وای بیا عقب. آی گیر کرده لا دنده. انگوش رو میندازی اون تو حروم نباید بشه. به من بده. خودت باید تلاش. بابا بده دیگه. انگشت تو کاره. بیا یه انگوش دیگه هم بیا. اون یکی انگشت تو بده. جان تمام. اینم آخرش. خدای شکر. ببینم 1000 مرتبه شد بابت این. دوباره بگو. میگم خدای 1000 مرتبه شد بابت این نعمتی که امشب به ما رسید. واقعا تموم شد. باورم نمیشه حاجی. 3 ثانیه طول کشید. نمیشه جلو دور بیلیس بذارم. بگیر رو بره برو.
خب آقا پناهگاه ما تقریبا تمام شد. خودتون ببینید ما بالاخره پناهگاهمون رو اینجا ساختیم، ولی با چند تا روش خیلی جدید. یه چیز خیلی خفن شد، از همه طرف بسته است به جز این ور. به این ورم خودم میخوام دیگه. بارون شدید هم داشت میومد، گفتم یه قشنگ معلوم باشه و ما نتونستیم زیاد فیلم بگیریم. منم الان بعد برم هر چی سریعتر آب بیارم، خیلی تشنمه، آب بخورم، بریم داخل پناهگاه و بعد دوباره رکورد میکنم چون دوربین زده آب نیست. دیگه فکر کنم نیازی به توضیح نباشه. ما داشتیم چادر رو می‌بستیدیم که بارون خیلی خیلی شدید اومد. بعد من فیفی از داخل کار رو انجام داد، من از بیرون. چادرم کامل بستیم با کمک این چوبی که اینجا می‌بینید. چون که نه چوبه اینجوری داره یه جا باز کرده که ما راحت بتونیم نفس بکشیم و فقط این سمتش بازه. ولی یه مشکلی که الان داریم اینه که هم شلوار من هم کاپشن من خیس شد چون توی بارون داشتیم چادر رو می‌بستیدیم. چراغ پیشونیمون هم پیدا نکردیم، تو کوله پشتی بود، واسه من گوشیمو چراغشو روشن کردم. همه چیز به هم ریخته است. الانم فیفی توضیح بده چی شده. پایین چادر من میگم پاهم داره یخ میکنه. تو سر خوردی رفتی پایین باز شده و بازم باز میشه تو شب. بعد میبینم داره پاهم یخ میکنه. بعد پایین من کوله پشتیم گاشته بودم پایین پاهم. بعد یهو دیدم داره یخ میکنه. نگاه کردم پایین چادر باز شده، کوله پشتیم هم خیس شده، وسیلای توش هم خیس شده و کیسه قابم هم خیس شده. بچه دلیلش اینه که این حالت زیراندازی که اینجا هست وقتی که این تشک روش میذارید خیلی سر میشه. الان بسته پایین؟ الان بسته است ولی اگه یه ذره سر بخوری میره پایین و باز میشه. وای نه. اگه کیسه خواب تو خیس شد من کیسه خواب خودم بهت اصلا میدم. دارم روانی میشم، یعنی یه ثانیه منم دیگه هم گریه شدم. میکردم به خدا. کردی نکردی؟ بچه یه ذره فیفی گریه کرد. یه مشکلی که الان داریم اینه که من یخ زدم، کاپشنم خیسه و گفتم شلوارم هم خیسه. من الان شلوارم رو دوباره عوض کردم، ولی با چی؟ با همون شلواری که روز اول دوم تنم بود. یعنی اون شلوار کثیفو کردم تنم چون که خوش بود و شلوار کثیف‌ترم گذاشتم این بالا تا یه ذره خیس شد. یعنی وضعیت ما اینه، یعنی واقعا وضعیت ما اینه. ما شلوار اضافه، شلوار دو تا بیشتر نداریم. امروز روز پنجم بوس سگ میدیم. من فقط یه بار همون رفتم، ولی خب هنوز که هنوز بو دارم میدم. تیشرت اضافه من یه دونه بیشتر ندارم. چی کارم کنم؟ نمیتونم. ماشین لباسشویی که نداریم. هر روز اومدیم بشوریم. من موهامم تر شده از بس چر و موهامو نشستم. همونم که رفتم نشستم. بعد این از موقعیت اول. موقعیت آب نبود فکر کنم. موقعیت دوم رفتم اون پشت چک کردم، نزدیک به 600-700 متر دورتر بود. دریاچه‌اش آبش خیلی کوچیک بود. بعدش که برگشتیم اومدیم پناهگاه رو ببندیم و بعد بارون شدید گرفت. بارون شدید من آره. کاپشنم ترانه خیسه، ولی چون یه دونه کاپشن بیشتر ندارم با همین اومدم داخل دیگه، داخل کیسه خواب. الانم پایین کیسه خوابم خیسه. کلا وضعیت خیلی بده. الان من نور گوشیم نمیدونم کجا بذارم که دوربین رو نزنم، ولی مهم نیست. اصلا همه چیز ما داغونه. بعد یه مشکلی که الانم وجود داره اینه که الان برای من سواله که کلاه و ماهیگیری و تور کجا بذارم. تو رودخونه اگه بذارم امواجش خیلی زیاده، تور رو شاید ببره و فکر نکنم از اینجا ماهی رد شه. بخوایم کلاه رو بندازیم بعد بریم رو دریاچه اون پشت. بارون هم میشه ولی میتونیم من فردا تلاش کنیم. ولی بچه‌ها الان شاید چه میدونم تو این شرایطی که ما هستیم شما پیش خودتون بگید اگه من بودم میرفتم اونجا تور ماهیگیری که داری، قلاب که داری، 3 تا دونه همه رو می‌ناختم تو آب، راحت می‌خوابیدم، صبح بلند می‌شدم ماهی می‌گرفتم. شاید اینجوری فکر کنید، ولی ببین اصلاً این شرایط من خودم قبلش همینجوری فکر می‌کردم. به خودم من فکر می‌کردم هر شب که می‌خوایم بخوابیم تور رو می‌ندازیم توی دریاچه، صبح که بلند شدیم شانس گرفتن ماهی داشتیم. ولی چند شب کنار دریاچه خوابیدیم؟ یه شب، 2 شب. دیگه نه. 3 شب اصلا نبود. اصلا لوکیشن ما خیلی بد بود خدایی. اصلا بدشانسی شدید آوردیم. بعد شبا رو می‌بینیم چقدر باد اومد. حالا ویدیو گرفتیم وقتی خواستیم اینجا درست کنیم. اصلا چادره داره باد میبره. هر شب به زور درست کردیم. خیلی افتضاحه. دلیلش اینه که این روکشایی که ما داریم اینا روکشای یه جورایی ارتشیان، خیلی برای آدمای حرفه‌ای ان. ما برای این چادرش بهترین کاری که می‌تونستیم بکنیم که چادر مسافرتی می‌بردیم. ولی خب مسخره میشه آدم با چادر مسافرتی بره بقا کنه. حداقل ما این روکش رو آوردیم که همه بتونن خلاقیت به خرج بدن تیم‌ها و هر شب بتونن یه پناهگاه بسازن. ولی از بس جا پیدا کردن برای این روکش سخته که اصلا داغونیم. یعنی هر شب باید بگردیم جا پیدا کنیم، پهن کنیم. اصلا آسون نیست. و الان من تو شرایطی از لحاظ روحی که اصلا برای من این تنمایی‌ها مهم نیست. اصلا من 1% به اینا فکر نمی‌کنم. من اصلا واسم تنمایی چی؟ الان در شرایط روحی این نور دورم. در
در شرایط روحی افتضاحی هستم که یه ذره دیگه بهم فشار بیاد اصلا میترکم، گیواپ نمی کنم، دیوونه میشم. فیفی راست میگه بچه، من هم حواسم از آروم باید صحبت میکنم. فیفی لبه مرزه، مثل یک کبریت کنار دینامیت. الان من تنها هدفی که دارم اینه که امشب بخوابم، صبح امید خدا پاشیم اگه خرس ما رو نخورد، ولی تا روز آخر برسیم به مقصد و این چالش تمام بشه. واقعا زندگی کردن تو طبیعت اینجوری که فکر میکنید آسون نیست، مخصوصا تو جایی که نمیشناسید. قبول داری اینو؟ ببین اصلا حتی یه راه پیدا کردن آدم رو روا نمی‌کنه. بچه ما تو راه بودیم مسیرمون دوتایی میشد، سه‌تایی میشد، اصلا سخته، همه چیز سخت، نقشه خوندن سخته، بعد غذا نداشتن سخت. من عصبی شده بودم ولی سکوت کرده بودم، فقط راه میرفتم، بعد یه ذره دیگه عصبی میشه اصلا میترکیدم، اصلا ممکن بود اصلا با مهران بخوام دعوا کنم. انقدر حالم بده الان و خندهایی که الان دارم خندهایی عصبیه و اصلا خوشحال نیستم از این شرایط. این داستانی که هست اینه که ما توقع داشتیم هر شب بتونیم بریم ماهیگیری قبل از خواب، آتیش روشن کنیم، دیگه کلی مسیر بیایم، کلی مسیر. ما میگفتیم بیا روزی 20 کیلومتر بریم، بعد میگفتیم نه 20 کیلومتر خیلی کمه، بیا بکنیمش 25. مسیرمون همش خوب همون دیگه دارم اینو بهتون میگم. وقتی که تو طبیعتید و اون منطقه رو نمیشناسید، پروانه چجوری اومده داخل؟ مهم نیست، به خاطر نوره. وقتی توی طبیعتید و اون منطقه رو نمیشناسید خیلی سخته و اصلا مثل این نیست که تو گوگل سرچ کنید بگید که این که خوشگله اوکی بیا این کارو کنید. اصلا اینجوری نیست، اصلا اینجوری نیست. روزمون نمیدونم چجوری رفت، من نمیدونم، همش یا تو راه بودیم یا خسته یا سرمون پایین داشتیم مثل سگ راه میرفتیم، بعد اصلا نمیدونم چی شد. چیکار کردیم من نفهمیدم. اومدیم اینجا فقط یه پناهگاه پیدا کردیم. ببین آبشاری این که بغلمون اینقدر خوشگله ولی من اصلا بهش دقت نمی‌کنم. جایی که تو زندگیم دیدم من اصلا بهش دقت نمی‌کنم. خب اوکی. مثلا اولویت دیگه‌ای داریم تو مغزمون. چادر الان کنده میشه میره، اینقدر باد شدید. نه اوکی، اگه کنده شده هم چیزمون نمیشه. خلاصه که شرایط اینه. امیدوارم که برای تیم بتا شرایط بهتر باشه، امیدوارم که اونا بتونن ماهی بگیرن، ولی واقعا اگه نتونیم ماهی بگیریم نمیشه، چالشو نمیشه واقعا نمیشه. آقا ما دیگه بریم برای خواب. الان یه دقیقه این صدا رو گوش کنید. بارون شدید به همراه باد شدید. خیمه ما هم تا جایی که تونستیم محکم ساختیمش، ولی خب نمیدونم توان مقابله با این طوفان رو داره یا نه، توان مقابله با طبیعت رو داره یا نه. انشالله که داشته باشه. ما دیگه بریم برای خواب. فردا به امید خدا دوباره ادامه مسیر. دوستتون دارم. شبتون خوش. آره یه دونه اینجا دوربین شکاری گذاشتم، تو این صحرا جای دیگه نمیشد گذاشت. دوربین شکاری گذاشتم اگه دوربین وقتی میتابه به کامل بسازد. دوربین شکاری گذاشتم که اگه شب یه حیوانی چیزی رد شد بگیرتش دیگه. اینجا اطرافمون پر از گوزنه. داشتیم سرپناهگاه میساختیم، 3-4 تا اون ور دیدم، 2-3 تا این ور دیدم، 5-6 تا بود. اگه بگیریم خیلی خوب میشه. شبتون خوش. شب پنجم هم تموم، روز پنجم شب پنجم هم تموم شد. بریم فردا برای روز ششم. عشق ولی دوستتون دارم. شب بخیر. راستی بچه‌ها ما غروب آفتاب هم دیگه تقریبا از دست دادیم، چون که داشتیم مثل سگ حمالی می‌کردیم، داشتیم مثل خر حمالی می‌کردیم پناهگاه رو بسازیم ولی در کل سر حرفمون هستیم. البته اگه دیر شده باشه که دیگه قبوله که دیر شده، ولی در کل سر حرفمون هستیم. ولی دیگه امشب از تو جامون می‌خوایم بگیم رو بریم. فرسون الان یه گرگ هم بیاد، من صدام در نمیاد. همین کافیه. آقا ما داریم دیگه رد میدیم. من خدا الان داشتم به خودم فوش میدادم. بچه دوربین قد شد، پروانه بودید و مهرم داره به پروانه فوش میده، یعنی در اون رد داده. به خدا دیگه من رد دادم. من سرمو میندازم پایین مثل یک خر حمال، این کوله پشت سرمه، با پاهای در تلوب دارم میرم سمت جلو. به خدا همینه. بعد تو مسیر فقط به چی فکر میکنم؟ آخ روز آخر چه خوبه، آخ فردا روز ششمه، آخ فردا ماهی بگیریم، آخ این بشه. فقط دارم به خودم امید میدم، به قرآن دارم خودم امید میدم. یعنی اگه بخواستم منفی فکر کنم همین دیروز گیواب میکردم. یعنی داغونیم، همین چی بگم.
نمیدونم چی بگم، ولی واقعا چالش سخته، خیلی از پارسال سخته. این کوها الان میان تو خوابم، نمیذاره من بخوابم. 30 تا کوه رد کردیم. من آره بچه ها، من از امروز به بعد هر کوهنوردی تو زندگی میرم بهش فوش میدم. هر کوهنوردی، اصلا مهم نیست کجا باشه. بابا 1 کوه 2 کوه من سرویس شدم، مگه کوهنوردی؟ ای بابا اصلا کوهنوردی اصلا حال نمیده. برو، من مغزم رد دادم به چیزام، به بدبختیام دارم فکر میکنم. وای چقدر سرده امشب، چیز قدم سرده. بارونه، کاش بارون قطع میشد میرفتم تو رو مینداختم، ولی بارونه. بچه الان نصف شب، بارون که بند نمیاد هیچ، تازه خیلی داره بدتر هم میشه. ما امشب محل پرنگامون اصلا خوب نیست، بغل رودخونه است و فقط دارم از این میترسم که چه میدونم آب رودخونه بزنه بالا، پناهگاهمون خیس کنه، یا اینکه از بالا سرمون چمنا خیس بشن، آب بیاد زیر پناهگاهمون که نصف شب آواره بشیم و همه چون خیس بشه. فقط دارم از این میترسم و اصلا خواب نمیبرم. بچه ها نصف شبه، هوا انقدر سرده که اصلا نگم براتون. هوا خیلی سرد شده، دمای هوا فکر کنم 2-3 درجه باشه، اصلا نمیدونم چند درجه است. همچین بارون داره میاد، صداش میشنوی. امیرم خوابیده.